و رحمت الله. اظهر بیداری اسلامی اون کسانی نیستن که با چهره عبوس و گرفته خود با همه دنیا، حتی با مؤمنین و مسلمین مواجه میشن، عده‌ای رو تکفیر میکنن، عده‌ای رو با قومگرایی، عده‌ای رو با طایفه گرایی، عده‌ای رو به بهانه‌های نادرست مورد تهاجم قرار میدن و به شدت وجود اینها مشکوکه که اصلا چنین کسانی هستن یا در واقع همون عوامل سرویس های جاسوسی اسرائیل و آمریکا و انگلیس هم که دارن اینطور فعالیت میکنن. 4 تا آدم غافل رو هم دستخوش فعالیت خودشون کردن. السلام علیکم و رحمت الله. حفظ رویه انقلابی یعنی حفظ اون ارزش هایی که انقلاب به یک ملت میبخشد در همون اول وهله، و این ارزش هاست که بقیه خیرات و برکات رو برای اون ملت به بار می آورد. اون ارزش ها چیه؟ مثل امید. از خصوصیات انقلاب دمیدن روح امید در دل آحاد مردم است، مثل روحیه عزم و تصمیم. یک ملت لخت شده بر اثر طول دوران استبداد و سلطه دشمن و بیکارگی ها و کشنده شدن به لهو و لعب، با وزیدن طوفان انقلاب این به حرکت در میاد. روحیه عزم، روحیه کار، فعالیت، تحرک، هوشیاری، توجه به اطراف، نگاه کردن به فراتر از پیش پای خود، مسئله تعهد، مسئله اتحاد. اینا اولین ارزش‌هایی است که انقلاب به یک ملت میبخشه. به خصوص اگر این انقلاب برخواسته از یک حقیقت معنوی و یک سرچشمه معارف معنوی و ایمانی باشه، مثل انقلاب ما. حفظ روحیه انقلابی یعنی اینها. السلام علیکم و رحمت الله. و از دولت هم بایستی حمایت کرد. من میبینم که درباره دولت و دولت کنونی ما، به خصوص رئیس جمهور محترم کنونی، در بعضی از اظهارات انصافاً غیر منصفانه حرف زده میشه و قضاوت میشه. من همون موضعی رو نسبت به این دولت و این رئیس جمهور دارم که همیشه نسبت به رؤسای جمهور اون رو داشتم. من میگم باید به رئیس جمهور امکان داد، فرصت داد، حمایت در اختیار او گذاشت تا بتوانه کار بکنه. از تشکیل این دولت تا الان 2 ماه و نیم تقریبا گذشته. توقعاتی را مطرح میکنن که در دولت‌های قبلی همون کسانی که امروز اظهار توقع میکنن بعد از 6 ماه همین توقعات رو بعد از 1 سال هم مطرح نمی‌کردن. نقص‌هایی وجود دارد که این نقص‌ها نمی‌توانه محصول کار این دولت اصلاً باشه. واضحه. السلام علیکم و رحمت الله. جایی که نیاز به رفتن به عرصه نظامی است، او پیش آهنگ میده. جوان و پیر هم نمیشناسه، دور و نزدیک هم نمیشناسه. اونجایی که جای حضور در عرصه سیاسی و میدان سیاست است، او فعال پرنشاطه. اونجایی که در عرصه های بین المللی باید حضور پیدا کرد، عرصه های بین المللی گوناگون، عرصه سیاسی، عرصه فرهنگی، عرصه ورزشی، او در اونجا مظهر عزت ملت خود و کشور خود هست. با این روحیه، با این احساس حاضر
اونجایی که جای علم است، جای تحقیق است، جای صبر کردن بر مشکلات نوآوری علمی، جان خودش رو، ذهن خودش رو مایه میگذاره. اونجایی که جای پول خرج کردن، پولی اگر داره پول خرج میکنه. پس این چیه؟ بسیج یک فرهنگ است، بسیج یک ذهنیت برجسته و بالا در جامعه ما. هرچه بتوانید بسیج را فراگیرتر کنید، دلهای بیشتری را و نشاط متراکمتری را وارد این صحنه عمل بکنید، آینده این کشور تضمین شده تره. روحیه بسیجی یک روحیه است که در هر نقطه‌ای و در هر قشری به وجود بیاد، در اونجا فعالیت و نشاط و حرکت و حیات را مضاعف میکنه، چند برابر میکنه. شما هم میتونید و شما اون نسلی هستید که اگر خوب عمل کردید آینده این کشور را 100 سال 200 سال یا بیشتر تضمین خواهید کرد. بیدار شدن، همین حساس بودن، همین انگیزه داشتن، همین ایمان، همین امید، همین تکیه به هدایت الهی و اعتماد به کمک الهی، اینها اون قواره علی بسیجه. این یک فرهنگه. اینجوری حرکت کنیم، خدای متعال کمک خواهد کرد. کمک الهی متعلق به همه خلائقه، به شرطی که خودشون رو آماده دریافت این کمک بکنه. السلام علیکم و رحمت الله. امروز همه دنیای اسلام باید قضیه فلسطین را قضیه خود بداند. این کلید رمزآلودی است که درهای فرج را به روی امت اسلامی می‌گشاید. فلسطین باید به ملت فلسطین برگردد و دولت واحد فلسطینی به انتخاب همه فلسطینیان سراسر کشور خود را اداره کند. کوشش 50 ساله انگلیس و آمریکا و صهیونیست ها برای حذف نام فلسطین از نقشه جهان و حزم ملت فلسطین در ملت‌های دیگر به جایی نرسید و فشار و ستم و قساوت به عکس نتیجه داد. امروز ملت فلسطین از اسلاف 60 سال قبل خود زنده‌تر و شجاعتر و کارآمدتر است. این روند که در سایه ایمان و جهاد و انتفاضه افتخارآفرین پدید آمده باید ادامه یابد. حلقه های به هم پیوسته توطئه آمریکایی درباره ایران و عراق و سوریه و لبنان که با هدف حاکمیت بر خاورمیانه‌ای با سردمداری رژیم صهیونیستی است، هرگز کامیاب نخواهد شد و جز خسارت مهلک برای سردمداران آمریکا به بار نخواهد. ما در جمهوری اسلامی ایران و یقیناً انبوه مسلمانان و آزادیخواهان در سراسر